سلام، من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. آقا من گیج شدم، جدی میگم. شاید چون سالهاست از فضای ایران دورم، این مسائل واسم قابل هضم نیست دیگه. شما بگید آخه مگه میشه اینقدر سنگ پای قزوین بودن؟ اینا قبلا سایه جنگ که میافتاد دو سرشون میگفتن میزنیم یه جوری هم میزنیم، ولی خب بعد نمیزدن یا تهش یه جوری میزدن که با نزدن فرق چندانی نداشته باشه. بعد به همین نزدنشون افتخار میکردن و بابتش میریختن تو خیابون شیرینی میدادن. خب اوکی، تا اینجاشو تا حدی میشه درک کرد. اما این سری قفل یه مرحله جدید رو آنلاک کردن، دارن به موشک خوردنشون میبالن و از اینکه کشور مورد حمله هوایی قرار گرفته ابراز شادی و غرور میکنن و تو ماتحتشون عروسی عمه‌شون رو گرفتن. مگه میشه؟ مگه داریم همچین چیزی؟ اونم وقتی تا یه ساعت اول هنوز خودشون نمیدونستن از کجا خوردن. تعدادی حالا صدای قوی اطراف تهران و سمت غرب تهران به گوش رسید. منشأ صداها در حال بررسی. صدای قوی؟ همین؟ یه جور بی‌حال و خسته و بی‌تفاوت در مورد صدای قوی حرف میزنه، انگار نازک بودن دیوار خونه و شنیده شدن صدای گوز همسایه ناراحته. اون که دیگه بررسی منشأ نداره، منشأش توالت واحد بغله. چیز ناراحت کننده ای هم نیست، باعث شادی و خنده هم میشه. تازه به نظرم میرسه که این ما خیلی تاثیرگذار بود. واقعا خیلی تاثیرگذار بود. میخندی؟ باید نخوریش، موشکو میگم. حالا میخوای بخندی هم بخند، ولی تا جایی که ما یادمونه 7 اکتبر سال پیش هم همین شماها اومدین تو تلویزیون هار هار خندیدید. از فرداش تا الان که اول نوامبر سال بعد دارید زار زار گریه میکنید. اما خجالت نمیکشی از اون روبان مشکی گوشه تصویرتون خجالت بکش. آقا دیشب چی شد؟ والله خبر خاصی من نداشتم و خواب بودم. سرم به من خواب بودم. حالا تو خوابت سنگین بوده یا خودتو به خواب زده بودی، اینو من کاری ندارم، ولی عقل و شعور در کشورهایی که جون مردم براشون مهمه اینجور حکم میکنه که تو شرایط جنگی آژیر بزنن آدمایی که خوابن بیدارشن برن تو پناهگاه. کسی هم اگه فرداش بگه من خواب بودم نرفتم، بهش مدال خریت میدن، نه مدال شجاعت. چون من واقعا امنیت رو اینجا حس میکنم هر روز. به عنوان یه جوون 30 ساله خیالم از آسمون ایران راحته. از آسمون ایران که ما هم خیالمون راحته. مشکل اصلی همه با زمین ایران و اون عراضشه‌ای که روش زندگی میکنن. اینجا یکی از فروشگاه‌های بزرگ پایتخت و خب می‌بینید شرایط عادی مردم در حال خرید هستن. خیالشون راحته، نه به خاطر اینکه اطمینان دارن شما ازشون دفاع میکنین. مطمئنن شما خاویار لازم برای جنگیدن رو ندارید. البته شاید هم به جای شما به دشمنشون اطمینان دارن و مطمئنن اون هر جوری بزنه بازم بیشتر از 1500 نفری که شما تو آبان کشتین تلفات نمیگیره. گنبد آهنین ایرانه و فرداست که مشتریای پسامان‌های پدافندی ایران صف بکشن. فردا شما خودتون 20 ساله هنوز تو صف خرید S300 از روسیه هستین، تازه پولش هم دادین، باجش هم پرداخت کردین، ولی تحویل نمیده بهتون. والا اون خری که میخواد تازه بیاد واسه خرید از شمایی که خودتون تو صفید صف را بندازه، همون بهتر موشک بخوره تو فرق سرش. در اینجا هم امریکایی‌ها شریک جرم قطعی رژیم صهیونیستی هستن و حتما اونها هم نباید از تبعات و مجازات این همکاری که داشتند بی‌نصیب بمونن. والا تا جایی که خبران نشون میده اگه آمریکا این وسط پا در میونی نمیکرد و ریش گرو نمیذاشت، الان تو و همکارات با انا لله و لباس مشکی و روبان سیاه باید برنامه اجرا میکردین. امروز اگر جبهه مقاومت تضعیف بشود، فردا نوبت ماست، فردا نوبت شماست. با اتفاقاتی که در چند ماه اخیر رخ داده ما اصلا شاهد تضعیف مقاومت نبودیم، فقط تحریمش رو دیدیم. با دستهای خودتون رو به هلاکت نیندازید. من که میگم اتفاقا بهتره تا دیر نشده خودتون با دست خودتون رو هلاک کنید. اگه یه روز بیافتید دست مردم حسرتشو میخورید. خانمان طلاب در یزد نیز به پویش همدلی طلایی پیوستند. خیلی از طلبه‌ها بودن که تنها دارایی خودشون که حالا یه دونه حلقه ازدواجشون بوده، از این هم گذشتن. از این هم گذشتن؟ هم میشه بفرمایید در 46 سال اخیر از چه چیز دیگه‌ای گذشته بودن که این دومیش بوده؟ شما مفخورا روزه میخونید از پاکت پولش نمیگذرین، بعد از این هم گذشته باشید از 10 جا دیگه 10 برابرشو در میاری. بعد
از به شهادت رسیدن سید عزیزمون اومدن گفتن که اسرائیل از طریق واکسن‌های کرونایی که قبلا زده شده آدم‌ها رو کدگذاری کرده. چقدر صحت داره این موضوع؟ این ادعا میتواند درست باشه. حالا گیریم اصلا تو واکسن‌ها میکروچیپ گذاشته باشن واسه ردیابی افراد. خب شما چرا نگرانی؟ هر موقع تو شاش شتر و پشکل اولاغ و روغن بنفشه GPS گذاشتن، اون موقع شما نگران بشین. فعلا به جای شروور گفتن به همون شر گفتن ادامه بدید. زدی؟ چقدرم که توی فشاریم. آخ که چقدر داغون و تار و ماریم. آخ عزیزم چرا توی فشارید؟ مگر شماها با جناق ندارید؟ هر موقع دیدید که فشار زیاده برید یه گوشه در هم بذارید. ببینیم بابا خبر نداری. ما توی رو کم کنی کهنه کاری. با اون رویی که خب شماها دارید تو گندگوزیه که کهنه کارید. حالا شخ میخوره تلاوی. ما بدجوری عاشق کشت و کاری. بله شما عاشق کشت و کارید، یه نیم قرن دارید تپه میکارید. میکنی ابر سیاه رو سرت میاریم و میباریم و میشاریم. ابر سیاه بشید برید تلاویو، فقط تو مملکت دیگه نشارید. زدنت بود نزدن پس چیه؟ مگس واسه یه پیس تارومایی. اون که مگس میکرد یادت هست که هلیکوپترش چه تارومارید؟ یقین بدون تو وقتی زنده هستیم دشمن اصلی سگای هاریم. والا سگ هار پیشتون پتم نیست. فیلمای گشت ارشادو ندارین؟ فرق ما با شما توی همینه. ما واسه مرگمون هم الگو داریم. الگوتونم که میشناسیم حسابی، شبیه طالبان قندهارید. یکی زدی میخوری چند تا ختم کلو بابا تو در میاری. باز خوب اونا یه بابایی دارن، بی پدرا شما اونم ندارید. احتمالاً واسه همینم هست که فکر میکنید هیچکی نمیتونه پدرتون رو در بیاره. راه سنوار زنده است، راه حزب الله زنده است. یعنی از کل اون محور مقاومت فقط چند تا راه باقی مونده؟ کسی هم از این راه ها اصلا استفاده میکنه؟ این دیگه اسمش محور نیستا، نهایتا بهش گفت جاده خاکی. مثلث سرخ برنامه نوسان. ما یک نشانی داریم، نشان مثلث سرخه که به خاص‌ترین ایده یا اتفاقی که در فضای مجازی در رابطه با مردم غزه و فلسطین و گروه و جبهه مقاومت میفته اهدا می‌کنیم. ما هم از این هفته در برنامه چندشنبه یک نشان بیضی طلایی داریم که می‌خوایم بریم به خاص‌ترین مالنده تلویزیون. بیضی طلایی این هفته هم تقدیم به تو. فقط وجداناً آرومتر بمال که یه چیزی هم گیر بقیه‌تون بیاد. دومین مثلث سرخ تقدیم میشه به این عزیز دلمون. گفته یک واحد آپارتمان مسکن مهر در شهر جدید پردیس تهران کلید نخورده به بالاترین قیمت پیشنهادی 3.5 به نفع حزب الله لبنان به فروش میرسه. 6 تنگ آپارتمان دادی، اونا هم الان با پول 6 فروند موشک که چه عرض کنم 6 تا دونه آب گرم کنه انفجاری میخرن میزنن تو سر مور و ملخ‌های اطراف تل‌آویو، در حالی که تو کشور خودت مردم از بیخونگی قرار تو آپارتمان 25 متری زندگی کنن. این خیرات کردن نیست، این خریت کردنه. فقط امیدوارم چند وقت دیگه شهرداری نریزه تو خونه مردم عادی بگه پاشید تخلیه کنید محلتون افتاده تو طرح کمک به محور مقاومت. آقای دکتر شما چه متراژی رو با چه قیمتی به جوونا میدید؟ اگر من 25 متر تمام هوشمند، یعنی توش اومدیم چیکار کردیم؟ مدیریت هوشمند مصرف انرژی داریم، ارتقاء سطح امنیت با استفاده از هوش مصنوعی رو داریم. مورچه چیه که کله پاچش چی باشه آخه؟ تو 25 متر آدم یه فندک روشن بکنه هم گرمایش خونه تامین میشه هم نورش، دیگه هوشمند کردن انرژی نیاز نداره که. حد اکثر استفاده از انرژی های پاک، امکان استفاده از اینترنت اشیا. اینترنت اشیا؟ ولمون کن بابا، شما تو تامین اینترنت انسان ها موندین، واسه آفتابا و سیفون میخواین وای فای نصب کنین؟ یعنی دقیقاً آن چیزی که نسل زد امروز در زندگی نسل خودش دنبال میکنه. بعید میدونم این نسل زدی که هر روز داره ویلاهای دم بریزیلیان رو با مخلفاتش میبینه به آپارتمان 20 متری راضی بشه. نمیخواد به امید اینکه چنین سبک زندگی رو تجربه بکنم از ایران فرار بکنم. به خدا کسی اگه تو مصاحبه سفارتش بگه من به عشق داشتن خونه 25 متری میخوام مهاجرت کنم، همونجا با لگد میندازنش بیرون. واسه تجربه زندگی در 25 متر لازم نیست مهاجرت کنه کسی، که یه خلاف بکنی بیفتی زندان کافیه. تو کشور خودمون داشته باشه به صورت مینیمال، به صورت قابل دسترس.
برای کشوری که قرار بوده یه روز در سبک زندگی الگوی جهانیان بشه، خونه 25 متری مینیمال نیست، ریدماله. خود شما یا بچه‌هاتون حاضر تو خونه 25 متری زندگی کنید؟ اینا میمیرن واسه خودشون یه مرقد مطهر میزنن اندازه یه شهر، بعد واسه زندگی به 25 متر راضی باشن؟ حالا فردا ممکنه قدرت مردم کم شه برن خونه 12 متری. 12 متری؟ اونو دیگه واقعا به عنوان مکان واسه فرزندآوری هم نمیشه استفاده کرد، چه برسه به آپارتمان واسه شروع زندگی. من اینکه 2 نفر فقط پایین تنه هاشون با هم ازدواج کنن از ناف پایین برن سر خونه و زندگیشون. شما همچنان بر وعده‌هایی که در یاد دادید پایبند هستید، از جمله بحث رفع فیلترینگ. ببینید ما حرفایی که زدیم تا آخر رو حرفامون هستیم. این هفته در سران با گزارش دادن بس کاملا کارشناسیه. ما اصولا این روندی رو که انجام گرفته به نفع مملکت نیست. داریم تفاهم می‌کنیم که با هم با یک زبان و نگاه مشترک بریم جلو که با اختلاف و یا مثلا سوء تفاهم‌ها شکل نگیره. این فقط از یک مسئول جایشی برمیاد که شما ازش یه سوال بپرسی و اون بیشتر از 1 دقیقه جوری جواب بده که نه تنها جواب همون سوالو نگیری، بلکه سوالات جدیدی هم در ذهنت نقش ببنده. یک کلمه پرسید فیلتر رو برمی‌داری یا نه؟ یک کلمه هم جواب بده دیگه. خلاصه مردمی که منتظر اتفاق هستن فیلترینگ برداشته میشه یا نه؟ گفتم که آره داریم کار می‌کنیم. این داریم کار می‌کنیم میدونید که معنیش چیه دیگه. یعنی حالا ما قبل انتخابات یه زری زدیم، الان مثل خر توش موندیم. دقیقاً عین همون من خودم 2 میلیون فالوور دارم و سالی 1 میلیون مسکن میسازم و اون خدا بیامرز. اینقدر به روشون نیارید دیگه. بخشی از ارتباطات ما وصل شده به فاضلاب فضای مجازی. واقعاً فاضلاب. مشکل مملکت این نیست که بخشی از ارتباطاتتون وصل شده به فاضلاب مجازی. مشکل اینه که بخشی از خورد و خوراکتون وصل شده به فاضلاب واقعی. اگه منبع تغذیه‌تون رو عوض کنید، احتمال داره طرز فکرتون هم عوض بشه. چقدر وقت من فرصت دارم صحبت کنم؟ وقت؟ شما تا الان چیزی حدود 24 میلیون دقیقه معادل 400,000 ساعت که مساوی است با 17,000 روز یا به عبارتی 552 ماه که میشه 46 سال آزگاره وقت واسه حرف زدن داشتید تا الان. از تک تک ثانیه‌هاش هم که به اشکال مختلف استفاده کردین. الان تو اون 1 دقیقه تلویزیون چه زره مهمی میخوای بزنی که میپرسی چقدر وقت دارم؟ این سگ خواهری است که باید قلاده داشته باشه. اگه بی قلاده باشه به همون اندازه که خوبه به همون اندازه هم خطرناکه. اینترنت سگ هاره؟ شما پاچه اونو گرفتین ولش هم نمی‌کنین. اون بدبخت که کاری با کسی نداره. باش، اصلا اینترنت سگ هار خوبه؟ ده شما آخه به یه قلاده زدن که راضی نیستین. از بیخ و بن عقیمش کردین، دندوناشو کشیدین، بهش آب و غذا هم نمیدین. کلا یه بلایی سر این سگ هار آوردین که به جای واق واق کم مونده میو میو کنه. شبکه اجتماعی اینستاگرام، واتساپ، ما مخالف فیلترینگیم. مخالف فیلترینگی؟ بفرمایید. اینقدر من میگم آدم‌ها رو از رو ظاهرشون قضاوت نکنید، چهره یک کسی رو مسخره نکنید. واسه همینه دیگه. شاید یکی مثل ایشون شبیه یه ارزشی کریه المنظر بی عقل بوگندوی بی سواد باشه که هیچ چیش به آدمیزاد نرفته، ولی دارید میبینید که در باطن خیلی هم روشن فکر و عاقله و مثل من و شما با فیلترینگ مخالفه. موافق حذف پهنای باند کامل اینستاگرام، واتساپ، تلگرام، ایکس هستیم. آقا من غلط کردم. این جماعت ظاهر و باطنشون عین کچلوار دومادی با هم ست شده. الکی فیلتر کنن مردم بتونن وارد شن فایده نداره. باید به طور کامل حذف بشه. خب خدا رو شکر این جمله امیدبخشیه. کلا شما وقتی دنبال حذف کامل یه چیزی باشید میشه به آینده اون چیز کاملا امیدوار بود. برعکس اگه از حفظ و نگهداری چیزی حرف زدید باید همونجا فاتحه اون چیزو خوند. مثل شرایط همین الان دیگه. می‌خواستید حماس و حزب الله رو حفظ کنید و اسرائیل رو نابود، الان خودتون حماس و حزب الله نابود شدید و اون سر و مرو گنده سر جاشه هنوز. خواهش میکنم در مورد واتساپ و تلگرام و اینستاگرام و اپلیکیشن‌های داخلی هم با همین فرمون پیش برید. چرا؟ به خاطر اینکه این نرم افزارها یا کمک به صهیونیست میکنن یا صهیونیستیان یا شعبه و شعب در رژیم صهیونیستی دارن. عجب، یعنی هر کی که با اسرائیل همکاری داره یا اونجا شعبه‌ای داره باید نابود بشه؟ اونی که این چرا رو کرده توی مغزتو بهت نگفته چین و روسیه‌ای که صبح تا شب دارید براشون میمالیدم سفارت دارن تو اسرائیل؟ یعنی میتونه یک سکو رو کامل پهنایوانش رو ببنده و از لحاظ علمی و من خودم مهندس برقم، از لحاظ علمی قابل امکانه. البته مهندسی برق شاخه‌های مختلف داره. مثلا برق و قدرت که دانشجوهای عادی اونو میخونن، برق و نکبت هم احتمالاً یه گرایش جدیدی که بین شماها دانشجو میگیره.
برای فیلتر شکن فروش‌ها مجازات سنگین تعیین شده. نمیشه خب، همونطور که واسه دزدا و راندخارا و اختلاسگرای بزرگ نمیشه مجازات سنگین گذاشت، با فیلتر شکن فروشای بزرگم نمیشه برخورد کرد. بخواد بشم آخه دنه باباشون نمیذارن. خب از فیلتر شکن استفاده می‌کنین؟ گاهی اوقات. چقدر هزینه فیلتر شکن پرداخت می‌کنین؟ دیگه معمولا من بچه‌ها برام میگیرن. ایشون فیلتر شکن هم نیاز نداشته باشه باز استفاده میکنه. به هر حال هر مادری دوست داره دستپخت جگرگوشه خودشو تست کنه. البته من فیلتر شکن اونجوری که بخواد خیلی چیز باشه استفاده می‌کنم، چیزایی که آزاد هست رو بیشتر بچه‌ها برام. چیزهایی که آزاد هست رو؟ یعنی چی؟ چیزی رو هم مگه آزاد گذاشتید بمونه شما جاکشا؟ بعد اصلا چیزی که آزاده رو چرا با فیلتر شکن میبینی؟ یعنی مثلا شبا فیلتر شکن گوشی تو روشن میکنی میری تو کانال تلگرام به سمت خدا زیر پتو کلیپای نجم الدین شریعتی رو پلی میکنی؟ پسرم نه ها. پسرم فیلتر شکن نداره. فیلتر شکن نداره طبیعیه. خب کی تو کانادا فیلتر شکن میریزه رو گوشیش؟ تازه گل پسر شما که خودش فیلتر شکن میسازه. واقعا ایشون نمونه یک مادر موفق واقعیه. به جای اینکه به بچهش ماهی بده بهش ماهیگیری رو یاد داده، اونم تازه ماهیگیری از آب گلالودی که امثال ننش درست کردن. بعضی وقتا برای من پیام میفرستن میگن که از اون فیلتر شکن پسرتون برای ما بفرستید. من بهشون میگم که فیلتر شکن اگه داره میگم شرکتش رو به شما بخشیدم. واقعا اشتباه میکنن اگه همچین درخواستی میدن. خیلی کارشون غلطه. آدم با دست خودش روی گوشیش نرم افزار جاسوسی نصب کنه بهتر از اینه که فیلتر شکنی که سازندش یه آقازاده است و بریزه. من خودم حاضرم گوشیم آلوده به ویروس بشه ولی آلوده به انگل نه. و اصلا میگم برین از پسر من شکایت کنین، چون اگر کسی شرکت فیلتر شکن داشته باشه جرمه و حتما شما برین شکایت کنین. من خودم میام پشتیبانی میکنم. بریم از خودتون به خودتون شکایت کنیم که بعد خودتون بررسی کنیم و تهش هم در مورد خودتون حکم بدین. خولیم مگه؟ بحث مهاجرت پسر حضرت علی بود دیگه به کانادا. بله نه خب مهاجرت که نبود، رفت بود برای کار و بعدم برگشت. در واقع دقیق تر میشه این: رفت فیلتر شکن تولید کرد، گندش در اومد، برگشت. شما با مهاجرت موافق هستین؟ با مهاجرت مثلا میشه مهاجرت فرزند مسئولین باشه یا نخبگان؟ نه مهاجرت. اینا که نه مخالف مهاجرتن نه موافق مهاجرتن. ایشون و همکارا و همفکراش دلیل مهاجرتن. ملت قید خونه و زندگیشونو میزنن که ریخت اینا رو نبینن. فقط قتلگاه؟ اگه قتلگاه جوانان بود که مثل کهریزک و اوین و فشافویه و وزرا میذاشتی رو سرتون حلواش هم میکردین. بعد اون وقت این کله شما که سالهاست فرو رفته تو همون فضای حریم زناشویی مردم ایرادی نداره؟ تسلط پیام رسانه‌های خارجی را توی این مملکت قبول کنید. زمان طاغوت هشتگ رو اشتباهی نزدی؟ مطمئنی هشتگ سورپرایز بوده نه هشتگ سوپر؟ ایران جرم کرد انجام میداد باید میرفت دادگاه‌های آمریکا. کجا رو داری نگاه میکنی؟ متن دادن دستت؟ یعنی یه گوه ساده رو باید رو کاغذ بخوری؟ آقای پزشکیان چرا دیگران فیلترینگ رو رفع میکنیم؟ اولا در وظیفه کنیست. دوما اگر فیلتر شد تصمیم بدید ناموسن توی انسانیان قتل میشه. چرا؟ هرس نخور بابا، اون حالا یه زری زد واسه خودش. گفت گشت ارشادم جمع میکنه، گفت تحریمانم برمیداره، گفت بنزینم گرون نمیکنه. مگه میتونه؟ اگه میتونست که اصلا نمیذاشتن رئیس جمهور بشه. مسئله پیام رسانه‌های خارجی سوتی برن الان همون ادعایی که مدعی رفع فیلتر هستن در حقیقت همان فیلتر. بله، مملکت در دوره روحانی دچار سرطان اقتصادی شد. در دوران قبل و بعد از روحانی هم که الان سالهاست داره با اسهال اقتصادی دست و پنجه نرم میکنه. از زمانی که یک پیام رسانه‌های خارجی فیلتر علکی شدن که با فیلتر شکن‌های مجانی هم بالاخره میرن. بله از زمانی که با همین فیلتر علکی و ویراسی رو ما ارتقا بده. پیام رسانه‌های داخلی توییتا واتساپ تلگرام ما رو نجات بده.
اون انفزارایی که اسمشونو بردی کسی با ارتقا نیافتگیشون مشکل نداره. مردم از واتساپ و تلگرام استفاده میکنن چون نمیخوان وقتی یه بوس واسه دوست دخترشون میفرستن تو راه رو لب 3 تا عین تو بشینه بعد برسه به مقصد. در صورت عدم رفع فیلترینگ مودم های استارلینک بر پشت بام ها بیشتر و نت 5G در دسترس مردم قرار خواهد گرفت و مورد خواست دشمنان شما خواهد بود. چقدر سلیس. آها، پس در واقع تو هم الان نگران عدم دسترسی مردم به اینترنت آزاد نیستی، نگران دسترسیشون به اینترنت آزاد در زمان آینده ای. شما چه فیلتر بکنید، چه فیلتر بردارید، چه پهنا رو کم بکنید، چه پهنا رو کلفت بکنید، اون اینترنت آزاد دیر یا زود عین اره تو ماتحتتون گیر خواهد کرد، کنار اره ویدیو و اره ماهواره و اره موبایل. اونا اگه نصف نیمه جرتون دادن، این یکی قطعاً 2 شقتون میکنه. چطوری شدی خانم؟ شما دارین ضبط میکنین الان؟ بله ضبطه. چی شد؟ آخه تماش تو سرتون توه. نه آخه این نمیدونی چقدر باحاله. این پیج باشگاه بایر مونیخه. بعد گلاشونو گذاشته. گلا رو معمولا با یه آهنگی میذارن. آهنگی که گذاشته تناز معین. لا میشوی؟ ببین گلا رو داره نشون میده. چه باحال. خیلی باحال. ولی واقعا باید اینستاگرام رو ببندن چون این مرکز فحشاست دیگه. نگاه کن میگن مرکز فحشاست، درست میگن. تو هم میگه از این حرفا میزنی، بس نبود دیگه اینایی که اینقدر داد زدن عربده کشتن توی. اینا مخالف فیلترینگن، اینا همراهان ما هستن. اینا تو اگه نه اصلا با اینا دفعه بعد برو چیز کن. باشه. تو تجمعاتشون اگه بتونی شرکت بکنی و شعاراشون رو بدی، اینا تجمعاتشون خیلی باحاله. شعار چجوری؟ شعاراشون یه خورده پیچیده است ولی خب حالا میتونی بذارید شعارا رو نشون بدیم ببینیم تمرین کنیم. تمرین کنیم آقا. من ازم پرچم حزب الله اون واسط چیکار می‌کنه ولی خب بس سری بچه‌ها بس اینقدر چیزا تمرین کن مرگ بر ادو پرمیر فتوشاپ فاینال کات. اگه بتونی پیچیده ترش بکنی بهتره. یه اپلیکیشن قوی ترشون رو پیدا کن بکوب به زمین. ببین واتساپ و تلگرام و اینستا چیز نیست، خیلی عمومیه. برو یه اپلیکیشن مثلا اوبر ایتس جان، یوتیوب نه یوتیوب چیزه. این یوتیوب جزو مراکز فساد و فحشاست. یه چیزی رو بگید که اینا رو تولید میکنه. خب باید آدم تمرین کنه اینا رو همینطوری. آره دیگه همون آدوب فتوشاپ و پریمیر و اینا آدوبی اینا خوبه. پینترست بچه‌ها تو بعد ممنون بچه‌ها اتاق فرمان گفتن مرگ بر پینترست، مرگ بر لینکدین، مرگ بر خب خوبه. این تمرین کردی یاد گرفتی؟ آره. خب کی میری؟ دفعه بعد میرم فردا. بعد صداتون شنیده بشه. ببین الان صدای اینا انقدر چیز بود، انقدر واضح و با اینکه انقدرم ار میکرد یکی اون پشت با میکروفون و 18 نفر دیگه داشتن داد میزدن، باز صدای اینا رو شنیدن. آره تو جلسه ازشون پرسیدن راجع به فیلترینگ و این تجمعات، گفتن خب اینا تجمع کردن ما میتونیم بریم تجمع کنیم. جوابش این بوده. بزنین ویدیوشو بذارید. وزارت کشور مخالفین فیلترینگ اجازه تجمع میدهد. متشکرم. خیلی متشکرم. این صدا شنیده شده است. به این صدا شنیده شده است. چه زیبا. و مراحل انجام آن در حال اقدام است. اقدام. این شاهنامه خوانی. در حال این صدا شنیده شده است. کدوم صدا؟ این صدا عربده ها رو ما نمیشیدیم، داشتیم رو ویدیوش نگاه میکردیم. این فکر کرده اینا جزو مخالفان فیلترینگ، یعنی اینایی که اومده بودن الان این ارازشه رو
ایشون جزو مخالفان فیلترینگ حساب کرده و صداشون رو شنیده. آره دیگه، صدایی این که- همه آدم خودشون رو جر و جر کردن، چیزای مختلف گفتن، صدا نمیشنیدن. نه اونایی که باید بشنون رو نمیشنون، اونایی که نباید بشنون رو میشنون. آره دیگه، چون مثلا یه نمونه دیگه امروز یا دیروز بود که اعلام کردن، گفتن این خط لوله مملکت که نفت ازش میره 2 تا لوله داره، این 2 تا لوله رو مثل که زیرش سوراخ کردن دارن از زیرش نفت میدوزن زیر پالایشگاه. بذارین اون ویدیو رو هم. یک از پالایشگاه‌های ما چند سال متوجه نبودن که خط لوله که داره میاد پالایشگاه زیرش انشعاب زدن داره نفتش میره. خب از جیب کی داریم؟ از جیب مردم داره میره. اینا رو نمیشنون که. نه اینا از جیب، البته از جیب مردم، همون برنامه تلویزیون هم که این نشسته توش داره حرف میزنن میره. چون اون برنامه صدا و سیما هم از جیب مردم میره. ولی خب این لوله دیگه خیلی دیگه تخصصی بوده دیگه. لوله رو رفتن یه سوراخ کردن، یه لوله دیگه زدن زیرش، دیگه قشنگ دارن ریلکس خودشون صادر میکنن. خصوصی دیگه. والا یه ویدیو دیگه هم داشتیم. چه ویدیو دیگه بود؟ ویدیو دیگه هم داریم. اون باید آوازخوانی و نه قبل از آوازه چه چیز دیگه نبود؟ چرا رئیس جمهورمون داره تبدیل میشه به یه استندآپ کمدین حرفه‌ای واقعا. یعنی حرف که میزنه واقعا آدم نمیدونه بخنده، گریه کنه. گریه که نداره، بیشتر خنده داره، فقط خنده داره. بذارید صحبت آخرش رو در رابطه با آمریکا. حضرت امام یادمه اون موقع میفرمود حالا آمریکا اومد و زد، میخواد بیاد پایین، مگه میتونه بیاد اینجا بمونه؟ اون میتونه بزنه ولی نمیتونه بمونه. نمیتونه. بله. میتونه بزنه. یعنی فکر میکنه مثلا اونا میخوان بیان اینجا خرید یا مثلا برن شاپینگ مال یا مثلا چیز بکنن، میتونه بیاد بزنه هممون رو له و لورده کنه و شتکمون بکنه. ولی نمیتونه بره خرید، نمیتونه بره شام بخوره، نمیتونه بره پارتی. خیالمون راحت. خیالتون تخت باشه. ببین چقدر اصلا باور نکردنیه. بعد اون وقت به جای اینکه بشینن فکر کنن واسه کاراشون، تا یه تعقیب توقی میخوره، نرخرای سیبیل کلفت گندبک با آهنگای مهد کودک میرن به مبارزه. یعنی شروع میکنن مثلا آهنگ جدیدشونو که ریلیز کردن و چی سیبیل کلفت؟ فقط مواظب باش، خیلی مبارزه سخت و آره کشنده‌ایه. آماده باشید پلی کنید. رفتم بالا رو پشت بوما میگم که زدن اسرائیلیا مبارزه امشب نمیشه آروم بگیریم میریم رو پشت بوم سوژه بگیریم بازم اسرائیل ایراش کمونه کرده بدا فهنده ایران همه رو نشونه کرده بازم ارزشی اینا چیه؟ بذار بگو. بازم ارزشی خودشو گلابی کرد. باریکلا خیلی خوب. اینا رو راحتی میتونیم پیدا کنیم، قافیه‌شو و شعرهای زیبا خلق کنیم. بازم ارزشی همه رو نه خودشو گلابی کرد. باز هم ارزشی خودشو گلابی کرده، مغز که نداره با جناق و چاره کرده. آخه اینا چیه میخونید؟ اینا رو برای مبارزه میخونید؟ اینا برای راه افتادن شکم هم به درد نمیخواد. واقعا این چه مبارزه کردم بابا. مبارزه کردین دیگه. دمتون گرم واقعا. خیلی نجنگید با اینا، تو رو خدا. با اینا نجنگید. 7 8 تا آلبوم میدن ها. مقاومت نکنید. تسلیم کنید خودتون رو. تسلیم کنید، بذارین بخونن واسه خودشون. خب شادی خانم، رسیدیم به بخش مهمون برنامه. بله، همونطور که هفته پیش گفتیم ما تصمیم گرفتیم این 1-2 هفته افرادی رو دعوت بکنیم که به نوعی مورد حمله های مجازی قرار گرفته بودن برای کارشون، برای حالا مسائل مختلف. و امشب هم مهمونمون یکی از چهره‌های هنرمند بسیار پرحاشیه است که قراره در کنارش باشیم و صحبت‌هاش رو بشنویم. دنیا دادرسان. باریکلا خیلی خوش اومدید. ممنون. من
خیلی خوشحالم که اینجا هستم. ما خوشحالیم که داریم می‌بینیم. فکر می‌کنم تو زمان کرونا، قبل از کرونا قرار بود بیای. آره خیلی وقت بود قرار بود بیام، هی نمیشد. یه دونم داشتیم مثلا برنامه‌ای که توی دوران کرونا ضبط کرده باشیم باش؟ بله. یه دونه چیز داشتیم آنلاین که داشتیم. آره آنلاین داشتیم. دورا دور من خوندم و براتون فرستادم و پخش لطفاً این ملاقات در واقع حضوریه. بله بالاخره شکست. خیلی ممنون. چند ساله؟ فکر کنم 4 سالی هست. آره 3-4 سالی هست. 4 سال گذشته از کرونا. آره 4 سال گذشته دیگه در واقع. و تو مشغول برنامه بودی بعدش و کلی بله آره دیگه اون چند وقت کرونا خیلی وقفه افتاد ولی خدا رو شکر بعدش دیگه دوباره همه چی رو به قلتک افتاد و در خدمت شما هست. دور نیست این استرالیا برای رفتن به کشورهای مختلف برای کنسرت و برنامه؟ خیلی دوره، یعنی من یه کره دیگه ای زندگی میکنم نگاه وقتی که اونجا خیلی دیسکانکتم. فصل هم فرق میکنه، همه چی با هم همه چی فرق داره، اصلا یه جای دیگه است کلا. خیلی دوره برای کار من، یه ذره دوره ولی خب دوست دارم اونجا رو. من الان حدود 12-13 ساله که ملبورن زندگی میکنم، استرالیا. خیلی هم اونجا رو دوست دارم ولی خیلی دوره. ایرانیای البته استرالیا خیلی باحالن و میگن خیلی خونگرمن نسبت به ایرانی‌های دیگه‌ای که حالا نمیگم حالا ایرانی‌ها خونگرم نیستن، همه ایرانی‌ها خونگرمن ولی میگن توی استرالیا معمولا برنامه و کنسرت و ایونت و برنامه، یعنی کار خاصی رو بخواید به عنوان کار اینترتینمنت و سرگرمی انجام بدین خیلی مورد استقبال خوبی واقع میشین. خوبه اونجا چطوره؟ ممکن نرفتیم، میخوام ببینم اگه راه داره ما بریم. ایرانیای خیلی باحالی داره. سلام بچه‌ها. ایرانیای خیلی باحالی داره اتفاقا. میگم دیگه من خودم اونجا رو واقعا دوست دارم ولی خب الان یه چند سالی هست که خیلی نتونستم اونجا باشم به خاطر کارم. دیگه وقتی هم که میام این سمتی تا جایی که بشه دیگه کارا رو اینجا انجام میدم بعد دوباره برمیگردم. یه 2 روزی چون تو راه همیشه خیلی مسیر هنرمند کشیه در واقع. چپ کردش که این وسط بیا جمعش کن، از دست رفتش خواهشن پیکاتونو کمش کنید، هر کس که فاز بد داد به پیچید دکش کنید، این دستمون دیر رسیده بچه ها روشنش کنید. چپ کردش که این وسط بیا جمعش کن، از دست رفتش خواهشن پیکاتونو کمش کنید، هر کس که فاز بد داد به پیچید دکش کنید، این دستمون دیر رسیده بچه ها روشنش کنید. کلی هم ما میدونیم دیگه، میخونیم دیگه، همه مدتی مورد انتقاد بودی، از این حاشیه‌ها بولی میشی توی انتقاد یا حمله است؟ من نمیدونم اینشو میخوام همین خیلی آخه چرا میخوام دلیلش رو بدونم. چیکار کردی؟ واقعا مشکلی ندارم. انتقاد که کاملا من وقتی که میخواستم مثلا بچگی هم که میخواستم بالاخره این شغل من باشه، دوست داشتم رو استیج باشم پرفورم کنم، همیشه میدونستم که بالاخره هر روز که شروع کنم قرار انتقاد بشه، نظرهای مختلفی قرار داشته باشه ولی من نظر من یه مرزی بین انتقاد و بولی کردن و ابیوز کردن یه نفر هست و من دارم مورد بولی شدن و ابیوز قرار گرفتم یه جورایی، مخصوصا توی سوشال مدیا، چون حالا توی دنیای واقعی این نیست. واقعا من وقتی که مردم میبینم خیلی طرفدارای خیلی خوب و ماه و گلی دارن میان با هم حرف میزنیم، عشق میکنیم، عکس میگیریم، کنسرت ها میان، آهنگا رو میخونیم، آهنگامو گوش دارن میدن، ولی توی سوشال مدیا به شدت یه موج عجیبی قرار گرفته که حالا با کمک یه سری از همکاری عزیزمون این موج بیشتر و بیشتر داره میشه. ولی دلیلش چیه؟ فکر می‌کنی دلیلش؟ چون ببین من روی همه هنرمندها یه حساسیتی هست. تو وقتی کار موسیقی انجام میدی قطعاً خب یه عده مثلا حال نمی‌کنن با سبک موسیقی تو، با سبک موسیقی که دیگه حال می‌کنن، با کاری که دیگه حال هست. این می‌خوام ببینم این حجم به نظر من، یعنی بالا اون چیزایی که شادی نشونه من داد و دیدیم، یه خورده بیشتر از انتقاد از مثلا سبک موسیقی یا مثلا کارته یا یه خورده فراتره. میخوام ببینم کاری انجام دادی، کسی رو مثلا اذیت کردی، چیزی به کسی گفتی، اتفاقی افتاد، دلیلش چیه؟ از کجا شروع شده؟ از کجا شروع شده؟ از اولین آهنگ هیت من، از آهنگ کوتابیار که این آهنگ بالاخره خیلی شنیده شد و گرفت، این حواشی ها به وجود اومد و تا همین امروز هم که هست اینها وجود داره و من چندین بارم اومدم گفتم اینا درست نیست ولی خب دیگه مردم به ما چیزی رو که بشنون متاسفانه زود باور میکنن. من اصلا
بدی واقعا تا حالا به کسی نکردم واقعا. حتی من یه وقتی سوالی جواب خودم بدی رو هم با بدی ندادم. شخصی میپرسم، یعنی برای خودم جالبه، میخوام ببینم به چی ایراد میگیرن. یعنی مثلا اون حمله‌ای که میشه چی رو مطرح میکنه؟ کدوم مسئله رو برجسته میکنه؟ چی میگن؟ مثلا صدات، مثلا مسئله خصوصی که مثلا خب همه چی هم صدامه هم مسئله خصوصی. مثلا خب میگن دنیا با مثلا فلانی توی رابطه است یا چه میدونم، این به کار ربطی نداره که مسئله شخصیه. حالا چندی ما اومدیم گفتیم آقا اصلا همچین چیزی واقعیت نداره. اصلا من میخوام ببینم تو برای چی هم چیزی رو توضیح بدین. یه مسئله کاملا شخصی. جالب بهتون بگم این داستانه دنیا با یکی تو رابطه است، بابا این بخت من و شما چیز کردین. نه هر وقت با یه نفر مثلا میخوام برم دیت میگه تو مگه با فلانی تو رابطه نیستی؟ میگم بابا به خدا نه، من با کسی تو رابطه ولی با اون نیست. آره من با کسی تو اصلا رابطه من نمیفهمم. یه مسئله کاملا شخصیه. خب این که این اگر این که جزء انتقادا بوده که اصلا حتی اگه بوده باشم من احساس نمی‌کنم واقعا شغل ما جوری باشه که یه نفر به خاطر اینکه با فلانی تو رابطه است بخواد حالا مثلا اون طرف اصلا مگه میشه؟ ببینید من کلا اعتقاد دارم که استعدادی که بخواد به خاطر من جلوش گرفته بشه، ببخشید شما باید رو استعدادت کار بکنی. اصلا کسی جای کسی رو نگرفته. اصلا من نمیفهمم چه جوری تو میخوای جلوی استعداد کسی رو بگیری. منم نمیدونم ولی مثل اینکه میشه کسی جلوی استعداد کسی رو بگیره. در که من یه گوشه نشستم دارم کار خودم میکنم. ببین من از هر 100 تا ایده‌ای که شاید اصلا به لیبلم بدم 2 تاشو قبول کنه. من صبح تا شب دارم فکر میکنم چیکار کنم چیکار نکنم. بیشتر ویدیوها، موزیک ویدیوهایی که من دیده میشه همش از ایده های خودم بوده. خود من همه برنامه ها رو بردم جلو. اکثریت تیزرها و چیزایی که من دیدین اصلا سرمایه گذاری روش نشده. من خودم با دوستام رفتم با یه دونه گوشی تیزره رو در آوردم، درست کردم، فلان کردم، اصلا فرستادم گفتم آقا بفرمایید اینو من درست کردم. اونا گفتن ایدم بگم ای و مثلا حالا پخشش کردن. ازت سر میزنه روزی یه بار یه کار عجیب، نمیرسه به مقصد هیچ بار کجی، بده کار پر رو توی من طلب کار نجی، حرف نمیره تو کلت رو دور لجی، یه آب خوش از گلومون پایین نرفته، یه روزو بذار نجنگیم یه روز درفته، نمیتونی پی یه حرفو انقدر نگیری، میرم ولی دیگه سراغ منو من بد نگیری، توقع ندارم از یکی مثل تو کوتا بیا. اگه پسر بودی میشد؟ نه همیشه چون قبل از اینکه منم بیام وارد مارکت بشم راجع به خواننده‌های آرتیستای خواننده زن دیگه این حرفو میزدن که فلانی اگه مثلا اینجور شده بخاطر اینکه با بیساری تو رابطه است مثلا. قبل از منم به خواننده‌های دیگه میگفتن. ولی آره واسه خودم هم خیلی همیشه سوال دیگه، اگه یک مرد باشه امکان نداره یه مرد وقتی مثلا کاریش میره بگن مثلا فلانی با مدیر رادیو جهان تو رابطه است، فلانی با فلان لیبل تو رابطه است، یا مثلا چه میدونم فلان خواننده مجاز اصلا اگه مثلا به اینجا رسیده مجوز کنسرتی گرفته مثلا با فلان آقا تو رابطه است. امکان نداره با جناب بازی بوده راجع به یه مرد این حرفا هیچ وقت زده نمیشه، ولی زنا همیشه این راجبش صحبت میشه. البته کاملا حق رو بهت میدم در رابطه با اینکه مردها خیلی کمتر از زنها مورد حمله و هجمه و بولی به قول تو قرار میگیرن، کاملا درسته. ولی اینجوری هم نیست که مردا نباشه و هیچ اتفاقی واسه مردا نیفته و هیچی بهشون نگن و هر کاری کردن بگن وای چه گل و بلبل و قشنگی بود. درسته مثلا یه خانم یحیی کنار استخر با لباس شنا عکس بگیره خیلی بیشتر از یه مرد مورد حمله قرار میگیره. اصلا چند تا برچسب عجیب غریب بهش میچسبونن. خود شما با استقلال عکس بذارید همه میگن چه سینا ولی‌الله دمش گرم چه مثلا بذارید ببینید با مایو لب استخر جفتتون سریع ببینید. من فوش خورم زیاده. من اگه بخوام با مایو برم لب استخر فوش میخورم مطمئن باش. ولی دارم میگم این میفهمم این تفاوت رو. این در رابطه با مرد و زنه و همه خواننده‌های زن دنیا حتی میتونیم بگیم، حالا فقط کشورمون هم نه، بیشتر از مردها مورد حمله قرار میگیرن. اینکه میگن تو مثلا میگن تو لیبل کمپانی بیشتر هوا تو داره یا بیشتر مثلا کاراتو پخش میکنه، این چیه داستانش؟ اینم ببخشید به نظر من یک نظریه به شدت مسخره است که یه سری از آرتیست‌ها شاید ازش استفاده میکنن برای اینکه
کم فعالیت کردن خودشون رو بخوان یه جورایی چی میگن بهونه‌ای باشه واسهشون به کار میبرن، در صورتی که من موقعیتایی که در اختیار من هست در اختیار همه آرتیست‌ها هست. اصلا ببخشید شما یک لیبل کارش سرمایه گذاری کردن رو ایده های قشنگ و خوبه. ببخشید سلیقه‌ای البته من لیبل کمپانی هم مثل یه شرکت میمونه دیگه، یه کمپانی، یه شرکتی سرمایه گذاری میکنه روی یه سری استعداد و اون استعدادها براش حالا درآمدزایی میکنن، یا کنسرت میذاره یا اگه خوب نباشه وبسایت. چرا اصلا اگه خوب نباشه؟ یعنی تو هر شغلی همینجوری، نه فقط توی کار شما. یعنی طرف بقالی هم داشته باشه، اگه احیانا یه نفر رو استخدام بکنه که نه فروش بره نه مشتری بیاد، مشتری‌ها رو بپرونه، خب بعد از یه مدتی میگه آقا برو دنبال کارت دیگه. من مثلا یعنی کسی بیزینسش و کار خودش رو خراب نمی‌کنه به خاطر من به شدت سینا جون، من اطرافیانم حالا میدونن و طرفدارام هم انقدر ماهن همیشه اینو دیدن، همیشه باشون خیلی من در ارتباط هستم. من خیلی کار میکنم. من الان 2 ماه خونه نبودم. من از زندگی شخصیم، از خانواده‌ام، من داداشم رو 1 سال و نیم ندیدم. برگشتم ملبورن دیدم اصلا بزرگ شده اینجوری حرف میزنه. گفتم تو چی شدی؟ چرا اینجوری چقدر بزرگ شدی؟ من همه چی برای کارم زدم چون عاشق کارمم. من واقعا عاشق کارم. یعنی اصلا ایراد کارت چیه؟ ایرادم رو بعد علاوه خوندن فکر می‌کنی نقصی نداری؟ 100%. ببینید از چه مورد شما دارین میگین؟ من اگه بخوام مثلا بگم اوکی من امکان نداره هیچ وقتی که رو استیج بودم یک نوت هم جابجا کرده باشم، 100% دارم چرت و پرت میگم. چون اولا که من میگم من هم میرقصم هم میخونم و این کار آسونی نیست، واقعا کار آسونی نیست. من خیلی تمرین میکنم براش، ولی خب خیلی ناعادلانه است که از همه برنامه‌های من بیان اون یه تیکه‌ای که حالا من اون لحظه اشتباه خوندم رو بذارم و کلا کریر و کار من رو بر اساس اون ویدیو قضاوت کنن. این ناعادلانه است. وگرنه من خودم مطمئن باشه ایوریدامو میدونم، هر روز دارم روشون کار میکنم. من بعد هر برنامه میشینم دونه دونه ویدیو رو میبینم کجای کدوم آهنگو بد خوندم، اشتباه خوندم، روی اون قسمت کار کنم، کجا رو بد رقص زدم، روی اون کار بکنم. امکان نداره من بگم ایوریدام آف کورس که من ایراد دارم. به افتخار ایبو ایرادات. افتخار ایبو ایراد. سرامون تو هوای سردم بس که اندر زدیم هرچی و آخه درم از ولی چی نپرسین و بروم نیارین من حالا چیزی ندارم باشه برای بعدم. نظرات مردم برای من خیلی مهمه، اما بویی شدن و اینکه من رو بولی و ابیوز بکنن توی فضای مجازی اون اصلا یه بحث متفاوته. تلخ ترین چیزی که بهت گفتن چیه؟ چیزای تلخ به من زیاد میگن، ولی خب یکیشون که خیلی من و اطرافیانم رو ناراحت میکنه اینه که مثلا بگن کاش فلانی مثلا زنده شه تو مثلا بمیری، یا چه میدونم کاش تو اصلا نبودی، کاش تو اصلا وجود نداشتی. کاش من اینجوری که با من دختر یه نفریم، من خواهر یه نفریم، من حالا در آینده اگر قصت کنه همسری چرا آخه واقعا مگه من نه واقعا به نظر من این نوع حملات که ناعادلانه است و اینکه تو از مثلا یه موسیقی، یه سبک موسیقی، یه فیلم سینمایی، یه تئاتر، اینا سلیقه‌ایه. شما مثلا انگار اینجوریه که شما داری تو خیابون راه میری، مثلا اینجا اشکنه میفروشن، شما هم اشکنه نمیخوری، یه دفعه ماشین رو نگه داری، ماشین پیاده با قفل شیشه هاشو بشکنی، آشپزو بیاری له و لورده کنی که من اشکنه نمیخوام. نه برو. دقیقاً. این سبک غذا مال یکی که دوست داره، این سبک موسیقی هم مال چرا باید مثلا آرزوی مرگ بکنیم واسه یه نفر که مثلا ما حال نمی‌کنیم باهاش؟ به جای پشتیبانی از هم دیگه، به جای حمایت واقعا طرفدارایی دارم که واقعا عاشقانه دوستشون دارم قلبا. یعنی من اصلا اگه اونا نبودن واقعا من خیلی وقت پیش بعد خداحافظی می‌کردم سر این اتفاقات، این ناعدالتی که به وجود اومده و اونا آهنگای من دارن گوش میدن، کنسرتام دارن میان، لذت دارن میبرن. واقعا خیلی غیر انصافه که من مخاطب خاص خودش که حالا منو دوست نداری بخوام الان مثلا بمیرم. یعنی چه؟ امیدوارم زنده باشی و ما موفقیتت رو ببینیم و پیشرفتت رو ببینیم. دمت هم گرم. همراه ما باشید. یه سر بریم به اتاق فرمون، برمیگردیم دوباره.
در خدمت مهمون عزیزی هستیم که امیدوارم دیگه حالا اون صحبت‌های تلخ گذشته رو به طور کامل فراموشی دستمال بدیم، اشکا رو پاک بکنی و اینا همه یه روزی خودم تو تنهایی‌ام اشکام می‌ریزم. ولی نکنی کارو، چون واقعا دارم میگم تو مخاطب خودت رو داری و اونای دیگه‌ای هم که حالا تو این زمینه فعالیت میکنن، مثلا جا که تعیین نمیشه که یه کسی دیگه هم فعالیت خودش رو میکنه و مخاطب خاص خودش رو داره به کار. یعنی اصلا من ندیدم تا حالا آرتیستای خارجی مثلا بیان اینجوری به همدیگه حمله بکنن و تخریب. من هم چیزی رو تا حالا ندیدم، ولی امیدوارم که اینجوری برای ما هم پیش نیاد و تفاوتی بین هنرمندان زن و مردی هم نذاریم و این مسئله کاملا جا بیفته. حالا این از رقص و آوازت گفتی همزمان هم میرقص، اتفاقا نکته جالبیه چون خیلی کمتر دیدیم که با اون سبک رقص پاپ و هیپ هاپ که انقدر پرش داره و انقدر هیجان داره بتونی بخونی. کی بود آیدلت وقتی نگاه می‌کرد؟ از کدوم از خواننده‌ها؟ خواننده خارجی قاعدتاً. واقعیتش اینه که خب من وقتی که 12-13 سالم بود از ایران اومدم بیرون، ولی خب همیشه میدیدم مثلا هانا مونتانا اون دوران، کمپ راک، های اسکول میوزیکال، همیشه اصلا رقصیدن رو دوست داشتم من شخصا. اولین بار سر یه موزیک ویدیوی فکر کنم عمو حسن بود که ما رقصیدن رو امتحان کردیم که تو موزیک ویدیو بیاریم و دیدم خیلی خوشم اومده و دیدم مردم هم خوششون اومده مثلا من میرقصم. امشب جمعن گرگ و پلنگا تو راهن باز بگو واکنه چند تا دارمون خوشگل خوب تو تله انداخت ولی حق داری خوب چیزیه حق و انسان. امشب جمعن گرگ و پلنگا تو راهن باز بگو واکنه چند تا دارمون خوشگل خوب تو تله انداخت ولی حق داری خوب چیزیه حق و انسان. دوست دارم شو اجرا کنم، یعنی دوست دارم وقتی که مردم میان برنامه من این گوشیه هم حتی اگه گرفته داره فیلم میبینه بخواد واقعا استیج رو نگاه کنه و این اتفاق میفته تو برنامه‌های من خیلی مثلا کمتر پیش بیاد ببینم گوشی گرفته همه میبینن، دوست دارم ببینن چه اتفاقی داره میفته. حتی یه بار توی برنامه‌ها بود یه خانمی داشت نگاه می‌کرد، من گفتم عزیزم برقص، گفت آخه دارم نگاه میکنم حال میده، نگاه میکنم بیشتر حال میده. که مثلا دوست دارم شو باشه، دوست دارم شو اجرا کنم که بهشون خوش بگذره، اتفاقات دیگه هم بیفته. درستم از تمام موزیسین های دیگه هم توی دنیا معمولا فقط نمیان وایسن اونجا بخونن، شوه میاد میرقصه، خودش هست، بکاپ دنسر هستش، یعنی برنامه هست. دقیقاً دوست دارم یه برنامه باشه، شو باشه که بهشون خوش بگذره بخوان دوباره بیان، وگرنه خب فقط بخوام بخونم. سبکی که من دوست دارم باشه جوریه که دوست دارم هم بخونم هم برقصم و روی استیج اتفاقات دیگه بیفته، چون حوصله‌ام سر میره اگه فقط بخوام بخونم. کی متوجه شدی این استعدادو داری؟ 12 سالگی که از ایران اومدی بیرون، کی این اتفاق من تو ایران؟ قبل از اونم مثلا مهد کودکم مثلا عرف میرفتم، بلز و فلوت میزدم، بعد پیانو رو شروع کردم. استاد پیانوی من همیشه بهم میگفت تو نمیری بشینی پشت ساز، تو پرفورمری، تو حوصله‌ات سر میره پشت ساز. همیشه آخر کلاسام معلم پیانو موقع فرق استانو میگفت برو اونور بخون من میزنم. گل گلدون و سلطان قلب رو میزنم، من گل گلدون من مثلا میرقصم، میگفت تو مثلا پیانو رو دنبال نمی‌کنی، تو مثلا میری میخونی. چند تا سازو میتونی بزنی؟ من پیانو رو فعلا، ولی خب پیانو میتونم بزنم، خب صدام، ولی پیانو خب خیلی وقته که دیگه از وقتی که خوندن رو به صورت حرفه‌ای شروع کردم، پیانو هم دیگه کم و بیش یه سری آهنگا رو مثلا میتونم. سازم اگه دستت بگیری مثلا یه گیتاری یا یه چیزی هم بگیری بزنی، خیلی فکر میکنم که انجام بدم. حالا دوست دارم اتفاقا. چند تا بچه این تو خانواده؟ 2 تا. من و داداشم دانیال که یه فکت جالب راجبمون اینه که من و دانیال 8 سال با هم اختلاف سنی داریم. دانیال 8 سال من کوچیک‌تره ولی جفتمون 24 اسفند به دنیا اومدیم. چه باحال. چه روز جالبی. جفتمون روز جالبیه. خیلی خوبه، خیلی خوبه. بعد جشن تولدتون با هم میگیری؟ نه تا 1-2 سال پیش نه، ولی مثلا امسال دیگه آره، چون دانیال 18 سالش شده امسال دیگه، گفتم خب دیگه بزرگ شدیم میتونیم با هم دیگه تولد بگیریم، ولی دوست دارم تولدم مال خودم باشه، مثلا امروز روز منه. نمیخوای تقسیمش کنی؟ ولی آره، ولی خب دیگه روز تولدتون تو یه روز دیگه کاریش نمیشه. حالا بگو ببینم تو این پارتیا
اون آهنگی که خوندی در مورد پارتیو بندازیم بالا و نمیدونم اینا تجربه خودته؟ چون خودم آدم به شدت پر انرژی ام، من عاشق پارتی کردنم. من آخر مهمونی مثلا بچه‌ها رو دیدی میخوانم مهمونی بکشنشون بیرون میگن نمیشه بازم بمونی، من هنوز همون جوریم. معلومه هنوز نمیخوام اصلا مهمونی تمام بشه. من عاشق آهنگ پاپ کامرشال و آهنگای پارتی هستم. دوست دارم آهنگایی که درست میکنم آهنگای پر انرژی باشه، مردم تو مهمونی‌ها بزنن بترکونن باش. دوست دارم این کارو و خب 100% این شخصیتی که دارم و دوست دارم تو کار موزیک هم ازش استفاده کنم. بریز امشب بریز و بپاشه، بریز و یه کار کن کیپو که باشه، بریز یه جور که قشنگ کاراشه، یکی باید اینو جمع کنه انگار شب باشه. بریز امشب بریز و بپاشه، بریز و یه کار کن کیپو که باشه، بریز یه جور که قشنگ کاراشه، یکی باید اینو جمع کنه انگار شب باشه. مادر و پدرت چجوری بودن با این؟ من پدرم خب میخونن و ایشون هم تو کار مثلا تو کارش هم بودن، ولی خب دوستشون همیشه علاقه داشتن و یه جوری از سمت پدرم به سمت موزیک رفتم. مادرم هم همینطور، مامانم هم دوست داره. مامانم خیلی اکتر خوبه، بعضی مثلا اکت میکنه و اینا، مثلا اون یه جفتشون یه سری چیزا رو گرفتم فقط، ولی من دنبال کردم. انتخاب کردی ولی دنبال کردی و اونم حمایت کردن، یعنی همیشه یا از اول میگفتن نه و بیا برو مثلا یه کار دیگه. واقعیت رو بخوام بگم خب مثلا خب چون من میگم بازم چون دختر هستم و خب این مارکت یه مقدار کلا عجب غریبه. مامانم خیلی نگران بودن همیشه که مثلا بخواید چی بشه، مگه کی به کجا رسیده فلان بیزا، تا اینکه آهنگ کوتاه بیاد هیچ شد و گرفت. مامانم اینجوری بود که مثلا میتونی یه چیزی حتی در و دیگه از اون موقع افتخار میکنه، خیلی هم ساپورتیو هسته. میان باهات توراتو میان باهات؟ نه فعلا نشده بیان. تا حالا شده هیچ کدوم از برنامه‌های درست حسابیت رو که مثلا جمعیت زیادی هست، نه مثلا برنامه‌های کوچیک یا برنامه‌ای که داشتی میگفتی مثلا توی دوران کرونا و اینا اجرا کردی، نه مثلا قشنگ کنسرت باشه و مادرت و پدرت؟ آره برنامه استرالیا رو پدرم نه، پدرمو یه 7 سالی هست که ندیدم، ولی مادرم آره، مامانم تو برنامه استرالیا اومد، اولین برنامه تو ترکیه رو اومد و میگم این تور استرالیایی که چند ماه پیش داشتیم و مامانم هم سیدنی هم ملبورن اومدن، همیشه هم اون جلو گریه میکنه. نه یه جلو من گریه کن من چیکار برو اون بر و آره نه خیلی دوست داره، خیلی هم شما رو دوست داره. ما همیشه سلام خیلی برسونید و ارادت دارید و آره نه خیلی هم ساپورتیو، خیلی خب خیلی خوبه. میخوای در آینده چیکار بکنی؟ برنامه‌ت چیه؟ واسه به قرار داری میگه که کلی ایده داری و برنامه داری و 100% موزیکای بهتر، موزیک ویدیوهای بیشتر. با کی دوست داری بخونی؟ با کی دوست دارم بخونم؟ خیلی ها هستن، مثلا همیشه با آرش دوست داشتم بخونم. من همه آرتیستا رو واقعا دوست دارم، یعنی واقعا با هر، چون من میگم خیلی هم کمه این موضوع تو مارکت ایران که آرتیست با آرتیست بخونه. مثلا همیشه میگم آقا خیلی باحال میشه مثلا چند تا رپر با پاپ خون با مثلا سبکای مختلف، کاری که خارجی هم میکنن، با هم دیگه جمع بشیم آهنگ درست بکنیم، مثلا بریم بیرون موزیک ویدیوش کنیم، خیلی حال میده. واسه همین واقعا خیلی با همه دوست دارم کار کنم. تا حالا شده یه چیزی توی شعرت بگی که مثلا لیریک، خب مثلا الان دیگه آهنگ‌ها و موسیقی که داره تولید میشه اون محدودیت‌های گذشته رو نداره که آقا نمیدونم حرمت نگهدار رو نمیدونم فلانه و راحت میدونن که مخاطبش چه قشریان و بر اساس همون هم ممکنه مثلا کلماتی رو استفاده بکنن، فحش بدن. مثلا توی شده تو مثلا یه چیزی رو بگی و به خاطر اون کلمه‌ای که استفاده کردی مورد حمله قرار بگیری و بگی مثلا چرا مثلا این. اما که من احساس می‌کنم تو زمان قدیم هم بوده شعرهایی که مثلا حالا خیلی ادبیات فارسی توش خیلی بوده، مثلا چه مثلا بخوام بگم مثلا آهنگایی که خیلی هم باشون خاطره داریم باشون، تو مثلا محسن رضایی دختر خودمو تو گل میپلکونه چه میدونم، خیلی آهنگا بوده که مثلا اشعارش این مدلی بوده و خیلی هم حال کردیم همیشه. ولی من آره ولی محض رضای دخترم خودمو تو گل میپلکونم چیز بدی توش نیست در واقع. منظور شما اینه که مثلا حرف بدی زده آره دیگه مثلا فحش داده باشی یا مثلا نه نبوده، چون من مخاطبای زیر سنم زیاد دارم، خب حواسم هست. خیلی بعد برای امشب برای ما چی قراره بخونی؟ امشب براتون یک آهنگ به اسم
اسمشو هنوز نمیدونم. عشق یا از عشق بگو رو میخوام براتون بخونم که خیلی آهنگ قشنگ، خیلی خودم دوستش دارم، امیدوارم که شما هم لذت ببرید. خیلی ممنون، ممنون و متشکرم. قربونت تشویقش کنید که اجراشو ببینید. ای به من از دل دیوونه نگو، من خودم آخر دیوونگیم. به من از خستگی راه نگو، من خودم آخرت خستگیم. به من از عشق بگو، به من از عشق بگو، به من از عشق بگو. من خودم تا ته دنیا رو یه عمر گشتم و این راه یه عمر رفتم و برگشتم، نرسیدم به قراری، نشدم منتظر اسب سفیدی و سواری، نکشیدم خودم و سمت کسی، وقتی زمین خوردم بعد باختم، کم بردم پا پس نکشیدم. به من از مستی و میخونه نگو، من خودم ساقی صاحب نظرم. خبر از معرفت یار نده، من خودم از همه چی با خبرم. به من از عشق بگو، به من از عشق بگو، به من از عشق بگو. من خودم تا ته دنیا رو یه عمر گشتم و این راه و یه عمر رفتم و برگشتم، نرسیدم به قراری، نشدم منتظر اسب سفیدی و سواری، نکشیدم خودم و سمت کسی، وقتی زمین خوردم بعد باختم، کم بردم پا پس نکشیدم. به من از اون که دلش هر طرفی میره نگو، به من از اونی که تب نکرده میمیره نگو، به من از اون که برای همه میمیره نگو. به من از عشق بگو، به من از عشق بگو، به من از عشق بگو. من خودم تا ته دنیا رو یه عمر گشتم و این راه و یه عمر رفتم و برگشتم، نرسیدم به قراری، نشدم منتظر اسب سفیدی و سواری، نکشیدم خودم و سمت کسی، وقتی زمین خوردم بعد باختم، کم بردم پا پس نکشیدم. بسیار عالی. مرسی دانیال. ممنون و متشکر از اجرای زیبایی که داشتی. دوستان و عزیزانی که برنامه رو تماشا کردید، اگر به صورت آنلاین هم میخواین تماشا کنید یا برای دوستانتون میخواین بفرستید، کانال یوتیوب MBC برنامه رو به طور کامل میذاره. اینستاگرام، فیسبوک، توییتر و تلگرام هم به صورت تیکه تیکه و مجزا برنامه رو پست میکنه. پست مربوط به برنامه امشب رو توی پیج شادی جان میتونید نظر بدین راجبش. اینم پیج بنده، زیر عکس مربوط به برنامه ویدیوهای مختلف که اتفاقا این هفته ما یه پشت صحنه متفاوتی از مونولوگ رو قبل از اینکه ضبطش بکنیم با بچه‌ها ضبط کردیم. این توی کانال، نه تو کانال یوتیوب منه، درسته، تو کانال یوتیوب منه، میتونید اونجا ببینید به اضافه ویدیوهای دیگه. اینم از این دیگه. خیلی ممنون. مخلص. شبتون بخیر.